هیجانات قبل از مراسم نوید و داریم میریم که بتر کنیم براش. نوید جان خوشبخت شید. منم هیجانات قبل از عقد نوید و میخوام بریم اونجا بتر کنیم. بعد مچات انرژی از مچات تو بخوریم. گایز با داریم فلفل میکنیم. نه پیگو اینجا. آره مبارک باشه. انشالله پای هم پیر بشن. بچه‌های زیاد 6 7 جمعیت ایرانو بتره کنن. دعوا نباشه، که اگه باشه نمک زندگی غذاشون شور نشه، خونه بخرن. انشالله همیشه کار باشه، زیاد من آرزو میکنم. میخوای بذارمش؟ نه کوتاه بگو. باید بریم. دنبال کیمیا. اذیت که نشدستم بیا زودتر ببینیم. ساره‌ای که دوستای صمیمی کیمیا. منم بگیم. چه دامادم من؟ نه عروس. دامادی شوهر خواهر داماد. فیلم داره میگیره. بگو فکرم عکسه. آره بنده بریم. خدافظ. بسیار خوبه. خب من عکس نیستم فیلم. آره بای خوشبخت باشین، موفقیت بیشتر، مخصوصا برای خانم دکتر، بعدم آقا نوید. مرسی. کیمیا. نه خیلی زیبا شدی. خیلی زیبا شدی. عالی شده. عالی. دستتان در نکنه. مرسی ازتان. ممنونم. خیلی زیبا شدی. استرس داری یا چی؟ نه خیلی عالیه. استرس هم ندارم. نه هیجان. خیلی لحظات شیرینیه. خیلی دوست دارم. قصه خوب داره. شد که مهرش به دلم نشست. کیمیا لبخند داشته باش.
عزیزان خیلی خوش آمدین. من از طرف عروس و داماد و خانواده محترمشان به شما تبریک میگم و از طرف شما که تشریف آوردین به عروس و داماد و خانواده هاشان شاد باش میگم. به درخواست خانواده مهروی قرار شده که این مراسم عقد به صورت ایرانی قدیم اجرا بشه و من خواهش میکنم که در بعضی جاها شما باید همراهی کنین و در واقع شما همگی گواهای عروس و داماد هستین برای این امر خیر. با اجازه بزرگترهای مجلس شروع میکنم. در فرخ روز پنجشنبه 15 فروردین ماه 1398 خورشیدی در خجسته آیین پیوند زناشویی که به روش نیاکانمان برپاست، به نام او و به یاری ایزدان آگاهی، هوشمندی و خرد، به گواهی نیکان باشنده در این جشن باشکوه این جانب حامد فلاح افتخار دارم مراسم گواهگیری را آغاز نمایم. اجازه است؟ عروس خانم با اجازه شما. دوشیزه کیمیا دخت سهراب و زلیخا از خاندان مرجانی، آیا حاضرید آقای نوید پور نصرالله و نصرت از خاندان مهروی متولد آبان روز از ماه مرداد را به همسری خود برگزینید و در تمامی مراحل زندگی، در غم و شادی، در کاستی و ناکامی، در تندرستی و بیماری یار و یاور او باشید، به او عشق بورزید و از او را احترام بگذارید. خجسته باشید. دوشیزه کیمیا برای بار دوم میپرسم میان انجمن حاضرید بر لب آرید این سخن را که به او وفادار باشید، او را به همزبانی و همتنی و همسری خود برگزینید؟ انشالله که زنده باشم. دوشیزه کیمیا آیا حاضرید در میان این گواهان مهر آقای نوید را از خاندان مهروی پذیرا باشید، به او وفادار بمانید و او را به همزبانی، همتنی و همسری خود برگزینید؟ با اجازه پدر مادرم و بزرگترها بله. آقای نوید پور نصرالله و نصرت از خاندان مهروی متولد آبان روز از ماه مرداد، آیا حاضرید خانم کیمیا دخت سهراب و زلیخا از خاندان مرجانی متولد روز آبان به بهمن را به عنوان یگانه همسر خود بپذیرید، در تمامی مراحل زندگی، در غم و شادی، در کاستی و ناکامی، در تندرستی و بیماری یار و یاور او باشید، به او عشق بورزید و او را احترام بگذارید؟ با کمال میل. بله. به خجستگی و فرخندگی من و گواهان باشنده در این جشن باشکوه از خداوند آگاهی و خرد آرزومندیم که به این پیوند زناشویی، پویایی، پایندگی، مهر و شادکامی همراه با فرزندانی نامور، طول عمر و سرانجام نیک ارزانی بدارد. به نام نامی یزدان. به نام نامی یزدان. تو را من برگزیدم از میان این همه خوبان. تو را من برگزیدم از میان این همه خوبان. برای زیستن با تو میان این همه گواهان. برای زیستن با تو میان این همه گواهان. بر لب آرم این سخن با تو وفادار خواهم ماند. در لب آرم این سخن با تو وفادار خواهم ماند. در هر لحظه و هر جا. در هر لحظه و هر جا. پذیرا میشوی آیا؟ پذیرا میشوی آیا؟ به نام نامی یزدان. به نام نامی یزدان. پذیرا میشوم مهر تو را از جان. پذیرا میشوم مهر تو را از جان. همکنون باز میگویم میان این انجمن. همکنون باز میگویم میان این انجمن. با تو وفادار. با تو وفادار. تو خواهم ماند در هر لحظه. با تو وفادار تو خواهم ماند در هر لحظه. در هر جا. در هر جا. انشالله که مبارک باشه. به نام دادار نیکندیش تو را سپاس میگویم که به این دو یار مهربان مهر خویش ارزانی داشتی تا زندگیشان را با پیوند دستها و دلهایشان آغاز کنند. ای آگاه ترین آگاهان، سختی ها، ناپاکی ها، ستیز و رنج و شکنج زمانه را از ایشان دور ساز. دروازه های نیکی، خوشبختی و بهزیستن را به رویشان بگشای. هر روزشان را چون امروز گرم و درخشان و شادمان ساز و آنان فرزندانی ببخش تا با نیکی در پندار، کردار و گفتار در بهبود خانواده و جهان خویش کوشا باشند. عشق و مهر این خانواده را به استواری دماوند
به لطافت گلها و روشنایی خورشید، به زلالی دریاها، به تراوت باران، به نسیم بهاری، به سرسبزی جهان همواره استوار و پایدار بده. پروردگارا کین، ناسازگاری، دروغ، کجندیشی، اهریمنی را از نهادشان دور ساز و مشعل مهر و راستی، همدلی و خرمی اهورایی را در دلهایشان بیافکن. باشد که چون نیاکان مهرائین خویش ستایشگر تو باشند و نیکی ها، سپیدی ها، پاکی ها و زیبایی هایت را همواره به خاطر سپارند. عزیزان لطفاً گواهی بدهید. همه بعد از من تکرار کنید. گواهی میدهم پیمان بستن شما را. شادکام و خوشبخت.